الرحمن الرحیم به نام خداوند. درس امروزی ما راجع به اف دیسک پارتیشن است که در درس امروزه ما راجع به اف دیسک اینستالیشن، پارتیشن، فورمتینگ هر سهش کار میکنیم که به چی منظور است و به چی خاطر ما استفاده میکنیم تا فعلا چرا از اف دیسک مردم استفاده میکنیم. سعی کنین اف دیسک در حقیقت یک متدی بود که قبل از دهه 2000 استفاده میشد، یعنی از 1995 97 و 98 معمولا زیادتر استفاده میشدن. اف دیسک وسیله بود که یعنی ما با وسیله اف دیسک میتونستیم که هم پارتیشن کنیم، هم فرمتینگ کنیم و هم اینستالیشن یا نصب یک ویندوز انجام بدیم. در حقیقت به حساب کاربرد اف دیسک یعنی اف دیسک پارتیشن اینستالیشن تا فعلا هم استفاده میشه. چرا؟ به خاطر ازی که اف دیسک معمولا متد بود در ویندوزهای 98 زیادتر بود. در چی؟ در ویندوز مایکروسافت ویندوز 98 که متد اف دیسک معمولا در مایکروسافت ویندوز 98 زیادتر استفاده میشد و مردم استفاده میکردن. تا فعلا هم از اف دیسک به خاطر استفاده میکنن، به خاطر عیار سازی بعضی هارد دیسکایی که از کار رفته باشه، مثلا مطلب ازی که 2 سال 3 سال میشه از کس استفاده نمیکنه یا بد سکتور پیدا میکنه یا امثال از بعضی مشکلات تکنیکی هارد دیسک ما میتونیم با وسیله اف دیسک پارتیشن چی کنیم، از بین ببریم، حل کنیم و مشکل رفع کنیم تا اینکه ما بتونیم از او هارد دیسک استفاده کنیم. و تا فعلا هم استفاده میکنن. بعضی هارد دیسک‌ها که کار نمیکنن در ویندوزهای فعلی ما با مشکل مواجه میشیم دیگه. باز اونها رو معمولا با وسیله اف دیسک یا فیکس دیسک ست پارتیشن میگن که با وسیله از این ما میتونیم که این عملیه رو انجام بدیم. خب راجع به پارتیشن، فورمتینگ و عیارسازی اف دیسک ما یک چیز معلومات میگیریم. میریم به برنامه وینورد و بعضی از معلومات عمومی راجع به اف دیسک ما بحث میکنیم. خب در حقیقت اف دیسک خب ما یک چیز معلومات برای شما دادیم که اف دیسک معمولا ما میتونیم بگویم فیکس دیسک فیکس دیسک ستاپ که در حقیقت اف دیسک یکی از معمولا مردم برش فیکس دیسک ها میگه یا فورمت دیسک میگن که ما میتونیم یک ستاپ، یک پارتیشن یا یک محیط از فضای هارد دیسک چی کنیم به حساب با وسیله از هم پارتیشن و هم فرمت کرده میتونیم. اف دیسک هست معمولا به حساب کپیتبل یا فرامسال فایل سیستم را که استفاده میکنه عبارت از چی از صفت است. یعنی فایل سیستم را که ما معمولا در اف دیسک استفاده میکنیم چی است؟ فایل الوکیشن تیبل یا فات است که فات معمولا زیادتر استفاده میشه که فات 16 بوده میتونه یا فات 32 میتونه بوده. صحیح است، یعنی از این دو ورژن یکش مردم زیادتر استفاده میکنن که یعنی کپیتبل یا استفاده فیکس دیسک معمولا همراه با چی است؟ همراه فات می باشه. یعنی فایل سیستم های فات زیادتر مورد استفاده و مورد یوز قرار میگیرن. صحیح است ان شاء الله. و همچنان به حساب دیگه گپ اساسی که در فیکس دیسک است این است که not supported other file system مانند NTFS. یعنی مطلب از این است که دیگه فایل سیستم ها را قبول ندارن و دیگه فایل سیستم ها را اکسپت هم نمیکنن و به وسیله دیگه فایل سیستم ها ما نمیتونیم دفعه چی کنیم کارم کردن نمیتونیم. صحیح است ان شاء الله. یعنی فایل سیستمش مشخص فات است و دیگه فایل سیستم ها را ما نمیتونیم که در فیکس دیسک چی کنیم استفاده کنیم. صحیح است ان شاء الله. خب الان ما میگیم که با وسیله فیکس دیسک میخوایم که یک هارد دیسک 40 جی بی خدا چی را یک هارد دیسک 40 جی بی را ما میخوایم که چی کنم با وسیله ازی پارتیشن کنم و همچنان فورمتینگ میکنم.
که البته فرمتینگ و پارتیشن ازی مکمل فرق میکنه نسبت به ویندوز های فعلی که ما شما چی میکنیم کار میکنیم. مکمل چی میکنه؟ میتودش فرق. ما 40 جی بی هارد دیسک که ما میخوایم که پارتیشن کنم، ما گفتم در ویدیو قبلی هم گفتیم، در درس های سابقه هم کار کردیم، گفتیم وقتی که شما میخواین پارتیشن کنین، در پارتیشن بعضی از مراحل است که باید ما به او توجه بتیم. یعنی مراحل در حقیقت عبارت از چی است که پلانینگ است. ما اول پلان میکنیم که چند درایو جور کنم و مشخص میشه درایو ها با کدام به حساب مشخص یا با چی، مثلا یک درایو برای فرض مثال ویندوز، یک درایو برای سانگز، یک درایو برای ویدیو، یک درایو برای امثال از بعض برنامه مختلف دیگه. این مفکوره پیش خودت میباشه. این در اول ما شما چی میکنیم؟ دیزاین میکنیم، ایجاد میکنیم، پیش خود پلان میکنیم، بعد از اون باز چی میکنیم؟ ایمپلمنت، یعنی تطبیق میکنیم در چی؟ در شبکه. صحیح است ان شاء الله. ببخشید در کامپیوتر. و مثلا ما میخوایم که نمی 40 جی بی هارد دیسک ما 4 درایو جور میکنم. از این ما میخوایم چی کنم؟ از این ما میخوایم که 4 درایو جور کنم که یک درایوش به خاطر چی باشه؟ به خاطر ویندوز، یعنی ویندوز ما به داخل از اینستال میکنم. یک درایو دیگه ازی به خاطر بعضی سافت‌ویرها، یعنی سافت‌ویرها رو ما میخوایم به داخل از این پرتون. و یک درایو دیگه ازی به خاطر داکومنت های ما باید باشه، بعضی از داکومنتس ما به داخلش میندازم. و یک که دیگه شون به خاطر اکسترا دیتا، یگان خواندن، یگان فیلم، یگان فرض مثال ساوند و یگان پیکچر و گپا رو ما میخوایم که درش پرتون. یعنی یک درایو به خاطر ویندوز ما مشخص میکنیم، یک درایو به خاطر سافت‌ویر، یک درایو به خاطر داکومنت و یکی هم اکسترا باشه که مختلف معلومات و انفورمیشن ما چی میکنیم داخلش. شما میتونید که 40 جی بی را ایکوال تقسیم کنین، شما میتونید کم زیاد کنین، یعنی بدل خود میتونید که سایز با درایوهایتان یا به درایوهایی که میخوای ایجاد کنی مشخص کنید. دلت 105 جی بی، 102 جی بی، 110 جی بی، 120 جی بی یا کلش میتونید 10 جی بی بدید. یعنی نظر به ظرفیت و نظر به استفاده خودم درایو هاست که شما خودتان ایره پیش خود تحلیل و تجزیه میکنید و ایره بعدا شما چی میکنید؟ تطبیق میکنید. یک دیگه گپ اساسی که در افدیسک هست با شما وقتی که بخوایم ما اینال فرض ما میخوایم که 40 جی بی را 4 درایو ایجاد کنم، اینال میایم به طرف متد پارتیشن. اولین کاری که ما میکنم چی است؟ اولین کاری که ما میکنم پارتیشن انجام میدم. من methods for partition متد به خاطر پارتیشن در چی؟ در افدیسک چی متد یا چی steps ما داریم تا که ما چی انجام بدیم؟ methods for partition in افدیسک. خب اولین کاری که شما میکنین البته متد اول در افدیسک به خاطر پارتیشن، شما معمولا در وقتی که شما کرییت پارتیشن میکنین، when we create partition we must follow the step. We must follow the step. یعنی مطلب از این چی است که وقتی که ما شما میخوایم پارتیشن انجام بدیم، ما باید که بعضی از قوانین در نظر بگیریم. چی کنیم؟ بعضی از استپ ها هست که اونا رو باید ما در نظر داشته باشیم. که استپ چی بوده میتونم؟ اول استپی که به خاطر ایجاد کردن پارتیشن است. همیشه چی در ساختمان افدیسک باشه، از طریق افدیسک شما پارتیشن کنین، چی با وسیله ویندوز های ایکس پی، چی با وسیله ویندوز های وستا، چی با وسیله ویندوز های کریستال. این استپ را که ما دیگه نشته میکنیم در کلش چی است؟ سیم است. سیم مطلب ازی که یکسان است، یعنی مطلب ازی که ما بینمی ساختمان چی کنیم؟ ایجاد کنیم. اولین استپی که شما میخواین پارتیشن ایجاد کنین، اول کرییت نمودن چی است؟ کرییت نمودن پرایمری پارتیشن است. چی است؟ پرایمری پارتیشن می باشه. یعنی اولین کاری که ما شما انجام میدیم
ایجاد نمودن پرایمری پارتیشن است. ما باید اول پرایمری پارتیشن چی کنیم؟ پارتیشن ایجاد کنیم. پرایمری پارتیشن یعنی پرایمری پارتیشن نمایندگی از چی میکنه؟ نمایندگی از درایو اولی و اولین درایو که شما ایجاد میکنین عبارت از چی است؟ او را ما پرایمری پارتیشن میگیم و بالعموم پرایمری پارتیشن عبارت از پارتیشن را میگوید که ما به داخل از او بای دیفالت ویندوز خود چی میکنیم؟ اینستال میکنیم. کدام درایو که به خاطر ویندوز مشخص شده یعنی به خاطر آپریتینگ سیستم ما، به خاطر چی؟ به خاطر او اس یعنی به خاطر آپریتینگ سیستم ما مشخص شده، ما او را چی گفته میتونیم؟ پرایمری پارتیشن یا بالعموم لفظی اگر برش بگیم درایو سی دبل دات. درایو سی را ما چی میگیم؟ پرایمری پارتیشن. معمولا درایو سی یکی از نمونه های پرایمری پارتیشن است. پس برای ما واضح شد وقتی که شما به وسیله افتسک میخواین پارتیشن کنین، اولین استپ را در نظر میگیرین کریت نمودن پرایمری پارتیشن است. شما باید اول پرایمری پارتیشن جور کنین، یعنی درایو ابتدایی، درایو اولی که به داخل از او آپریتینگ سیستم و ویندوز تا و بای دیفالت از طرف کامپیوتر و از طرف ویندوز نام برای درایو تعیین میشه درایو سی. درایو سی اولین درایو هارد دیسک می باشه. دوم پارتیشن را که شما ایجاد میکنید عبارت از extended چی هست؟ پارتیشن است. extended partition. پس دومی پارتیشن ما extended پارتیشن یا پارتیشن بعدی بعد از چی؟ بعد از پرایمری. بعد از پرایمری کدام پارتیشن را که ما شما انجام میدیم او چی است؟ او extended پارتیشن است. extended پارتیشن بالعموم بعد از پرایمری پارتیشن چقدر اسپیس که میمانه. مثلا ما با پرایمری پارتیشن که یک اسپیس مشخص میکنیم نه؟ مثلا با درایو سی چقدر اسپیس؟ ما 10 جی بی 5 جی بی هر قدر. متواقع چقدر اسپیس که میمانه کل از این ما چی جور میکنیم؟ extended پارتیشن. پس extended پارتیشن ما میتونیم بگوییم the second partition after primary. The second partition after primary and we modify all the remaining space after drive C to the extended partition. گپ اساسی که در اینجا است که ما extended پارتیشن دومی بعد از پرایمری است که معمولا بعد از پرایمری ما اینا را ایجاد میکنیم و عبارت از فضایی است، محیطی است که بعد از درایو سی چقدر اسپیس که میمونه ما کلش با کی میتیم؟ با extended پارتیشن میتیم. یعنی بعد از درایو سی چقدر اسپیس که میمونه متواقعی را ما با درایو ببخشیم با extended پارتیشن میدیم که شامل چی میشه؟ extended پارتیشن ما میتونیم بگیم. خب این ما یک مثال براتون واضح میسازیم که خوبتر و عالیتر شما این را بگیرین. در برنامه مسپنت میتونم که واضح بسازم. داخل برنامه مسپنت هست مثلا اینی یک هارد دیسک است. خب متوجه باشین اینی هارد دیسک است و فرض مثال پلیتر هارد دیسک است. این خود در یک ساختمان هارد دیسک بالعموم داخل هارد دیسک به این شکل یک ساختمان می داشته باشه و ما دیتای ما به داخل پلیتر ثبت میشه. پارتیشن کارش چی است؟ ما در ویدیوهای قبلی هم خواندیم. تقسیم بندی چی نه؟ تقسیم بندی فضای دیسک. اینا گپ اساسی که ما شما گپ میزنیم سر پرایمری و اکستندد پارتیشن است که پرایمری پارتیشن چی را میگه و اکستندد پارتیشن چی است. پرایمری پارتیشن مثلا ما گفتم که اینمی هارد دیسک ما چقدر است؟ 40 جی بی است. ما میرم مشخص کردم چقدر 40 جی بی. چقدر 40 جی بی؟ ما گفتم 40 جی بی هارد دیسک است.
و ما با درایو سی هم مشخص کردیم که با درایو سی چند جی بی میتم 10 جی بی از این با چی میتم 10 جی بی از این ما با درایو سی مشخص میکنم با درایو سی این حالا ما که از 40 جی بی 10 جی بی را علایده کنم و 30 جی بی دیگه میمانه. پس وقتی که ما با مجرد که پارتیشن انجام میتم اول میگه برای ما پرایمری جور کو در اف دیسک. با مجرد که پرایمری جور کنم مثلا اینی است 10 جی بی 10 جی بی را مکمل برای چی میته 10 جی بی را مکمل با درایو سی ما مشخص کرد که چون ما ایرا خودم مشخص کرد مثلا اینا قدر چی شد درایو سی شد. ایرا ما میتونیم مشخص کنیم بگویم می درایو سی است. یعنی مطلب از این است که این پرایمری پارتیشن است. این قانون هم است که ما شما باید که چی کنیم پرایمری پارتیشن ایجاد کنیم. مثلا این درایو سی دبل دات است. صحیح است نه انشاءالله سی دبل دات سی دبل دات این درایو سی شد. ایناله سی اینمی پارتیشن را که ما جدا کردیم به نام سی ایرا از نگاه قانونی پارتیشن ما ایرا پرایمری پارتیشن میگیم. چی میگیم پرایمری پارتیشن. متباقی پارتیشن که میمانه مثلا 30 جی بی دیگه مانده یعنی مطلب از این که فرض مثال از اینجا ما شما مشخص کردیم یعنی اینقدر درایو که میمانه از سی طرف از اینجا شروع شده تا با آخر یعنی تا به اینجا مکمل این شامل چی میشه شامل اکستندد پارتیشن میشه. یعنی بعد از پرایمری ما و شما این فضا رو تبدیل میکنیم مکمل کل این فضایی که بعد از سی میمانه این ما یک بار اکستندد پارتیشن جور میکنیم. یعنی 30 جی بی رو مکمل چی میکنیم اکستندد جور میکنیم. یعنی درایو سی پرایمری پارتیشن شد و این شد اکستندد پارتیشن. این حالا وقتی که ما درایو رو که به داخل اکستندد جور میکنیم او رو چی میگن او شامل استپ 3 میشه. او را ما چی میگیم از نگاه پارتیشن از نگاه پارتیشن او را ما لاجیکال درایوز میگیم. چی میگیم برش لاجیکال درایوز. صحیح است انشاءالله لاجیکال درایوز.